به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتاب شعر زیبایی از خانم مریم حیدرزاده به نام پروانه‌ات خواهم ماند را برایتون میخوام بخونم. این کتاب در سال 1377 و توسط نشر دارینوش در تهران چاپ شده. خب این کتاب خیلی قدیمی هستش که در کتابخونه منه و از کتاب‌های جدید خانم حیدرزاده اطلاعی ندارم. اما این کتاب هم پر از شعرهای زیبایی هستش که امیدوارم خیلی خوشتون بیاد. با من همراه باشید که ابتدا دست نوشته رو از خانم حیدرزاده در ابتدای کتاب و با امضای خودشون شروع کنم. نه نمی شود رفت و گذشت و ندید. هنوز چشمی پشت پنجره منتظر است و نگاهش به آن سو دو میزند و صدای تپ تپ دلی را نشنید که بیتاب و بیقرار دل می کند برای سیر دیدنش. خدایا خدایا آن روز مباد، آن روز بی عشق هرگز مباد. و مقدمه ای را از خانم حیدرزاده در اسفند 76 که به این کتاب ارساق شده را براتون میخونم. به نام تنها پناه آشفتگان دیار سرنوشت، تقدیم به تمامی آنانی که هنوز هم تکه‌ای از آسمان در چشمانشان، جرعه‌ای از دریا در دستانشان و تجسمی زیبا از خاطره ایثار گلهای سرخ در معبد ارغوانی دلهایشان به یادگار مانده است. نخستین چکه ناودان بلند یک احساس را در قالب کلامی از جنس تنفس باغچه‌های معصوم یاس به روی حجم سفید یک دفتر می‌ریزم و آن را با لهجه همه پروانه صفت‌های این گیتی بی انتها به آستان نیلوفری تمامی دلهای زلال هدیه می‌کنم. در پناه خالق نیلوفرها مهربان و شکیبا بمانید. مریم حیدرزاده، اسفند 76. من میگم دلم شکسته است، تو میگی خوب میشه، خسته است. اما مقدمه ای رو از آقای محمد علی بهمنی که در مورد این کتاب نوشته شده برای شما میخونم. میشود همه از جنس آسمان باشیم. با نام مریم حیدرزاده بیگانه نیستم، اما با شعرش اندک انسی، آن هم از طریق صدا و سیما دارم. نوشتن حرفی بر مجموعه‌ای که شاعرش را تنها با شنیدن و خواندن چند شعر میشناسم حرف محیطی نمیتواند باشد. اما به باور من خواندن حتی یک اثر درونی بودن یا نبودن شعر در شاعر را آگاهی میدهد، مگر نه اینکه دفتر حضور و غیاب مدرسه شعر سرزمین شاعرزاد ما جز چند نام همار ماندگار را در طول قرنها شایسته ثبت در خود ندانسته است. و مگر نه اینکه در بیابان که شعر روزگار خودمان جز چند صدای هنجار هرچه به گوش میرسد حاصلی جز سرسام برایمان نمی آورد. نمیخواهم شعرهای این مجموعه را بر سکوی انتخاب بنشانم، اما میخواهم و قصد دارم که بگویم شاعر این مجموعه در انتخاب سکوی پروازش به بیراهه نرفته است و این حرف را در زمانه‌ای میگویم و مینویسم که میدانم و میبینم خیلی بیشماری شاعر نما به دلیل دریافت غلط از گفته آن آگاه همیشه تاریخ دانستن وزن را برای شاعر ایرانی لازم نمیدانند و بیخبرند از این واقعیت که وزن هم یک امکان برای سرودن است. اشتباه نشود، نمیگویم و نخواهم گفت که هر کس با وزن آشنایی ندارد شاعر نیست، که معتقدم این دو لازم و ملزوم هم نیستند، اما میگویم وزن در هر قالب به مثال غزل دغدغه دلخواه نخواهد شد، همان گونه که دقایق نایابی جز در شکل‌های دیگر پیوند خورده با وزن نیمایی یا بی‌وزنی آفریدنی نیست. اما نگاهی هرچند محدود به نمونه‌های شعر مریم حیدرزاده شوقم می‌دهد که بنویسم حواس شاعر این مجموعه به درستی از ریشه به شاخ و برگش پیوند خورده است و امید که طبیعت شعرش همه سرسبزی‌هایش را نثار انسان‌ها کند به همان گونه که خود می‌گوید چه می‌شود همه از جنس آسمان باشیم، طلوع عشق چه زیباست بین آدم‌ها. به راستی مشام اقلیمی مردم شعر دوست سرزمینم چه شناسه دقیقی
از دل برخواسته ها دارند و این در حالی است که دهها شاعر مدعی ثبت و قرائت و حرکت و دهها شعبده دیگر در گستره ایران زمین متحیر ادعای بی پاسخ مانده خویشند. کلام آخر است از مریم، شعری عامیانه را زمزمه می کنم که پاره ای از آن تا همیشه در یادم خواهد ماند. چشمامونو میبندیم و با همدیگه میریم سفر. یادت باشه هر جا میری منو با رویاهات ببر. اما در این کتابچه هولوش 50 یا 60 شعر از خانم حیدرزاده آورده شده که من به ترتیب کتاب برای شما میخونم. تا وقتی اینجا بمونی بارون قشنگ و نم نمه، هوای رفتن که کنی مرگ گلای مریمه. اسم اولین شعر ماجرای یک عشق هستش. به روی گونه تابیدی و رفتی، مرا با عشق سنجیدی و رفتی. تمام هستیم نیلوفری بود، تو هستی مرا چیدی و رفتی. کنار انتظارت تا سحرگه، شبی همپای پیچک ها نشستم. تو از راه آمدی با ناز و آن وقت تمنای مرا دیدی و رفتی. شبی از عشق تو با پونه گفتم، دل او هم برای قصه‌ام سوخت. غم انگیز است تو شیداییم را به چشم خویش فهمیدی و رفتی. چه باید کرد این هم سرنوشتی، ولی دل را به چشمت هدیه کردم. سر راحت که می رفتی تو آن را به یک پروانه بخشیدی و رفتی. صدایت کردم از ژرفای یک یاس به لحن آبی و نمناک باران. نمیدانم شنیدی بر نگشتی و یا این بار نشنیدی و رفتی. نسیم از جاده های دور آمد، نگاهش کردم و چیزی به من گفت. تو هم در انتظار یک بهانه از این رفتار رنجیدی و رفتی. عجب دریای غمناکی است این عشق، ببین با سرنوشت من چه ها کرد. تو هم این رنجش خاکستری را میان یاد پیچیدی و رفتی. تمام قصه هایم مثل باران فضای خاطرم را شستشو داد و تو به احترام این تلاطم فقط یک لحظه باریدی و رفتی. دلم پرسید از پروانه یک شب، چرا عاشق شدن درد عجیبی است؟ و یادم هست تو یک بار این را ز یک دیوانه پرسیدی و رفتی. تو را به جان گل سوگند دادم فقط یک شب نیازم را ببینی، ولی در پاسخ این خواهش من تو مثل غنچه خندیدی و رفتی. دلم گلدان شببوهای رویاست، پر است از اطلسی‌های نگاهت. تو مثل یک گل سرخ وفادار کنار خانه روییدی و رفتی. تمام بغض‌هایم مثل یک رنج شکست و قصه‌ام در کوچه پیچید، ولی تو از صدای این شکستن به جای قصه ترسیدی و رفتی. غروب کوچه‌های بیقراری حضور روشنی را از تو می‌خواست. تو یک آن آمدی این روشنی را به روی کوچه پاشیدی و رفتی. کنار من نشستی تا سپیده، ولی چشمان تو جای دگر بود و من میدانم آن شب تا سحرگه نگارت را پرستیدی و رفتی. نمیدانم چه میگویند گلها، خدا میداند و نیلوفر و عشق. به من گفتند گلها تا همیشه تو از این شهر کوچیدی و رفتی. جنون در امتداد کوچه عشق مرا تا آسمانها با خودش برد و تو در آخرین بنبست این راه مرا دیوانه نامیدی و رفتی. شبی گفتی نداری دوست من را، نمیدانی که من آن شب چه کردم. خوشا بر حال آن چشمی که آن را به زیبایی پسندیدی و رفتی. هوای آسمان دیده ابری است، پر از تنهایی نمناک هجرت. تو تا بیراهه‌های بیقراری دل من را کشاندی و رفتی. کنار دیدگانت چشمه‌ای بود و من در پای چشمه تشنه ماندم. تو بی آنکه بپرسی این آتش چیست ز آب چشمه نوشیدی و رفتی. پریشان کردی و شیدا نمودی تمام جاده‌های شعر من را. رها کردی شکستی خرد گشتم، تو پایان مرا دیدی و رفتی. اسم شعر بعدی هست بین آدم‌ها. چقدر فاصله اینجاست بین آدم‌ها، چقدر عاطفه تنهاست بین آدم‌ها.
کسی به حال شقایق دلش نمی سوزد و او هنوز شکوفاست بین آدم ها. کسی به خاطر پروانه ها نمی میرد، تب غرور چه بالاست بین آدم ها. و از صدای شکستن کسی نمی شکند، چقدر سردی غوغاست بین آدم ها. میان کوچه دلها فقط زمستان است، هجوم ممتد سرماست بین آدم ها. ز مهربانی دلها دگر سراغی نیست، چقدر قحطی رویاست بین آدم ها. کسی به نیت دلها دعا نمی‌خواند، غروب زمزمه پیداست بین آدم ها. و حال آینه را هیچ کس نمی‌پرسد، همیشه غرق مداراست بین آدم ها. غریب گشتن احساس درد سنگینی است و زندگی چه غم افزاست بین آدم ها. مگر که کلبه دلها چقدر جا دارد، چقدر راز و معماست بین آدم ها. سلام آبی دریا بدون پاسخ ماند، سکوت گرم تماشاست بین آدم ها. چه ماجرای عجیبی است این تپیدن دل، و اهل عشق چه رسواست بین آدم ها. چه می شود همه از جنس آسمان باشیم؟ طلوع عشق چه زیباست بین آدم ها. میان این همه گلهای ساکن اینجا چقدر پونه شکیباست بین آدم ها. تمام پنجره ها بیقرار بارانند، چقدر خشکی و صحراست بین آدم ها. و کاش صبح ببینم که باز مثل قدیم نیاز و مهر و تمناست بین آدم ها. بهار کردن دلها چه کار دشواری است و عمر شوق چه کوتاست بین آدم ها. میان تک تک لبخندها غمی سرخ است و غم به وسعت یلداست بین آدم ها. به خاطر تو سرودم، چرا که تنها تو دلت به وسعت دریاست بین آدم ها. بعد دیدار تو مثل راز پاییزی و من رنگ زمستانم. چگونه دل اسیرت شد قسم به شب نمیدانم. تو مثل شمعدانی ها پر از رازی و زیبایی و من در پیش چشمان تو مشتی خاک گلدانم. تو دریایی ترینی، آبی و آرام و بی پایان و من موج گرفتاری اسیر دست طوفانم. تو مثل آسمانی مهربان و آبی و شفاف و من در آرزوی قطره‌های پاک بارانم. نمیدانم چه باید کرد، با این روح آشفته به فریادم برس ای عشق، من امشب پریشانم. تو دنیای منی بی انتها و ساکت و سرشار و من تنها در این دنیای دور از غصه مهمانم. تو مثل مرز احساسی قشنگ و دور و نامعلوم و من در حسرت دیدار چشمت رو به پایانم. تو مثل مرهمی بر بال بیجان کبوترها و من هم یک کبوتر تشنه باران درمانم. بمان امشب کنار لحظه های بیقرار من، ببین با تو چه رویایی است رنگ شوق چشمانم. شبی یک شاخه نیلوفر به دست آبیت دادم، هنوز از عطر دستانت پر از شوق است دستانم. تو فکر خواب گلهایی که یک شب باد ویران کرد و من خواب تو را میبینم و لبخند پنهانم. تو مثل لحظه‌ای هستی که باران تازه میگیرد و من مرغی که از عشقت فقط بیتاب و حیرانم. تو میآیی و من گل میدهم در سایه چشمت و بعد از تو منم با غصه های قلب سوزانم. تو مثل چشمه اشکی که از یک ابر میبارد و من تنها ترین نیلوفر رو به گلستانم. شب است و نغمه مهتاب و مرغان سفر کرده و شاید یک مه کمرنگ از شعری که میخوانم. تمام آرزوهایم زمانی سبز میگردد که تو یک شب بگویی دوستم داری تو میدانم. غروب آخر شعرم پر از آرامش دریاست و من امشب قسم خوردم تو را هرگز نرنجانم. به جان هرچه عاشق توی این دنیای پرغوغاست قدم بگذار روی کوچه های قلب ویرانم. بدون تو شبی تنها و بی فانوس خواهم مرد. دعا کن بعد دیدار تو باشد وقت پایانم. نام شعر بعدی حرف‌های یک دل هستش.
بیا در کوچه باغ شهر احساس شکست لاله را جدی بگیریم. اگر نیلوفری دیدیم زخمی برای قلب پردردش بمیریم. بیا در کوچه های تنگ غربت برای هر غریبی سایه باشیم. بیا هر شب کنار نور یک شمع به فکر پیچک همسایه باشیم. بیا ما نیز مثل روح باران به روی یک روز تنها بباریم. بیا در باغ بیروح دلی سرد کمی رویای نیلوفر بکاریم. بیا در یک شب آرام و مهتاب کمی هم صحبت یک یاس باشیم. اگر 100 بار قلبی را شکستیم بیا یک بار با احساس باشیم. بیا به احترام قصه عشق به قدر شبنمی مجنون بمانیم. بیا گهگاه از روی محبت کمی از درد لیلی را بخوانیم. بیا از جنگل سبز صداقت زمانی یک گل لادن بچینیم. کنار پنجره تنها و بیتاب طلوع آرزوها را ببینیم. بیا یک شب به این اندیشه باشیم چرا این آبی زیبا کبود است؟ شبی که بینوا میسوخت از تب کنار او افق شاید نبود است. بیا یک شب برای قلب‌هامان ز نور عاطفه قابی بسازیم. برای آسمان این دل پاک بیا یک بار مهتابی بسازیم. بیا تا رنگ اقیانوس آبی است برای موجها دیوانه باشیم. کنار هر دلی یک شب سرخ است بیا به حرمتش پروانه باشیم. بیا با دستی از جنس سپیده زلال اشک از چشمی بشوییم. بیا راز غم پروانه ها را به موج آبی دریا بگوییم. بیا لای افقهای طلایی به دنبال دل ماهی بگردیم. بیا از قلبمان روزی بپرسیم که تا حالا در این دنیا چه کردیم. بیا یک شب به این اندیشه باشیم به فکر درد دلهای شکسته، به فکر سیل بی پایان اشکی که روی چشم یک کودک نشسته، به فکر این که باید تا سحرگاه برای پونه ها یک شب دعا کرد، ز شرفای نگاه یک گل سرخ زمانی مرغ آمین را صدا کرد. به او یک قلب صاف و بی‌ریا داد که در آن موجی از آه و تمناست، پر از احساس سرخ لاله بودن، پر از اندوه دلهای شکیباست. بیا در خلوت افسانه هامان برای یک کبوتر دانه باشیم. اگر روزی پرستو بی پناه است برای بالهایش لانه باشیم. بیا با یک نگاه آسمانی ز درد یک ستاره کم نماییم. بیا روزی فضای شهرمان را پر از آرامش شبنم نماییم. بیا با برگ‌های یک گل سرخ به درد زنبقی مرهم گذاریم. اگر دل را طلب کردن از تو مبادا که بگویی ما نداریم. بیا در لحظه های بیقراری به یاد قصه مجنون بخوابیم. بیا دلهای عاشق را بگردیم که شاید ردی از قلبش بیابیم. بیا در ساحل نمناک بودن برای لحظه یک رنگ باشیم. بیا تا مثل شبوهای عاشق شبی هم ما کمی دلتنگ باشیم. کنار دفتر نقاشی دل گلی از انتظار سرخ رویید و باران قطره‌های آبیش را به روی حجم این احساس پاشید. اگرچه قصه دلها دراز است بیا به آرزو عادت نماییم. بیا با آسمان پیمان ببندیم که تا او هست ما هم با وفاییم. بیا در لحظه سرخ نیایش چو روح اشک پاک و ساده باشیم. بیا هر وقت باران باز بارید برای گل شدن آماده باشیم. نام شعر بعدی آرزوی نقاشی هستش. میان آبشار خاطراتم کنار بوته گل می نشینم. همیشه آرزو کردم که رنگ نگاه بوته گل را ببینم. همیشه آرزو کردم که روزی برای لحظه نقاش باشم. همیشه آرزویم بوده رویا ولکن یک زمان ای کاش باشم. همیشه این سوالم بوده مادر که رنگ لاله ها یعنی چه رنگی؟ همیشه گفته بودی باغ سبز است ولی رنگ خدا یعنی چه رنگی؟ نگاه مادرم چون یاس می شد. به پرسش های من لبخند می زد. زمانی رنگ سرخ لاله ها را به دنیای دلم پیوند می زد. ولی من باز می پرسیدم از او که منظور از آبی چیست مادر؟ همان رنگی که گفتی رنگ دریاست، همان رنگی که گشته چشم از او تر. ز اقیانوس بی طوفان چشمش
صدای اشک‌ها را می‌شنیدم. در آن هنگام در باغ تخیل رخ زیبای او را می‌کشیدم. نگاهی سرخ، اشکی آسمانی، دو چشمانی به رنگ ارغوانی. ولی من هرچه نقاشی کشیدم همه تصویری از رویای او بود و شاید چند خطی که نوشتم همه یک قطره از دریای او بود. معلم آن زمان که عاشقانه کنار حرفهایت می نشینم همیشه آرزو کردم که روزی نگاه مهربانت را ببینم که کدامین دیدگانی مرا با حس دیدن آشنا کرد که دستان مرا تا اوجها برد، مرا از دور با چشمش صدا کرد. ببینم که چه کس رنگ شفق را به چشمان وجود من نشان داد. ببینم که کدامین مهربانی غبار غم ز رویایم تکان داد. اگرچه من نگاهت را ندیدم ولی زیباییت را میشناسم. صدای موج روحت را ستاره، دل دریاییت را میشناسم. ز تو آموختم نقاشی عشق، ز تو احساس را ترسیم کردم، ز تو نور امید و موج دل را میان غنچه ها تقسیم کردم. ولی من با مرور خاطراتم به اوج آرزوهایم رسیدم. همینک لحظه‌ای نقاش هستم، معلم را و مادر را کشیدم. ولی نقاشی من کاغذی نیست. برای رسم ابزاری ندارم. کمی احساس را با جرعه‌ای عشق به روی برگ یاسی می‌گذارم. دل نقاشیم تفسیر رویاست. چرا تفسیر یک رویا نباشیم؟ چرا رنگ غروبی سرخ باشیم؟ چرا چون آبی دریا نباشیم؟ اگرچه گشت شعرم بس متول، ولی نقاشیم را قاب کردم. سحر شد خاطراتم نیز رفتن، دوباره من زمان را خواب کردم. نام شعر بعدی تو را میشناسم. تو از جنس احساس یک بوته نسرین، تو با چکه های شفق آشنایی. تو سرفصل لبخند هر برگ یاسی، تو تعبیر پژواک سرخ صدایی. تو رنگین کمانی ز چشمان موجی، تو رمز رسیدن به اوج خدایی. تو در شهر رویاییم کلبه دل، تو یک قصه از واژه ابتدایی. تو از آه یک ابر مرطوب و تنها، تو بارانی از سرزمین وفایی. تو را مثل چشمان خود میشناسم، اگرچه ز مژگان چشمم جدایی. تو یک جرعه از ژاله، چشم یک گل، تو تعبیری از وسعت انتهایی. تو گیسوی زرین یک بید مجنون، تو با راز قلب صدف آشنایی. تو امضایی از بال سرخ پرستو، تو یک ترجمه از کتاب صفایی. تو با قایقی از بلور گل یخ رسیدی به شهری پر از روشنایی. تو با درد سرخ شکستن هم‌آوا، تو صندوقچه امنی از رازهایی. تو از مهربانی کتابی نوشتی که آغاز آن بود شعر رهایی. تو در شهر آینه ها می نشینی، تو بر زخم سرخ شقایق دوایی. تو تکثیر یک آیه از حس رویش و تفسیری از قامت سبزه هایی. تو موسیقی کوچ یک قوی تنها، تو شعری به رنگ سحر می سرایی. تو تکراری از آرزوهای موجی، تو شهدی به شیرینی یک دعایی. تو در جان یک شمع سوزان نهانی، تو چون پنجره شاهدی بی صدایی. تو آموزگار دبستان عشقی، تو دفترچه خاطرات صبایی. تو در سوز سرخ مناجات بلبل، تو در کوچه آبی قصه هایی. تو در سرزمین افق ناپدیدی، تو بر زخم آلاله دل شفایی. تو را در دل این غزل هم ندیدم، بگو در کدامین دل و در کجایی. نام شعر بعدی برای چشمانت. هوا تر است به رنگ هوای چشمانت، دوباره فار گرفتم برای چشمانت. اگرچه کوچه تنگ است حجم این دنیا، اگرچه کوچک و تنگ است حجم این دنیا، قبول کن که بریزم به پای چشمانت. بگو چه وقت دلم راز یاد خواهی برد، اگرچه خواندم از جای جای چشمانت. دلم مسافر تنهای شهر شبوهاست که مانده در آتش کوچه های چشمانت. تمام آینه ها نظر یاس لبخندت، جنون آبی دریا فدای چشمانت.
چه می شود تو صدایم کنی به لهجه موج، به لحن نقره‌ای و بی صدای چشمانت. تو هیچ وقت پس از صبر من نمی آیی، در انتظار چه خالی است جای چشمانت. به انتهای جنونم رسیدم اکنون، به انتهای خود و ابتدای چشمانت. من و غروب و سکوت و شکستن و پاییز، تو نیامدن و اشوه های چشمانت. خدا کند که بدانی چقدر محتاج است نگاه خسته من به دعای چشمانت. نام شعر بعدی چرا هستش. چرا بلبل همیشه نغمه خوان است؟ چرا بر برگ شبنم می نشیند؟ چرا آلاله های باغ سرخند؟ چرا بر روی گل غم می نشیند؟ چرا باران همیشه قطره قطره است؟ چرا در خانه ها دریا نداریم؟ چرا در باغچه یا توی گلدان گلی یا برگی از رویا نداریم؟ چرا پروانه ها معنای عشقند؟ چرا جغدان همیشه اشکبارند؟ چرا مردم همانند کبوتر درون خانه ها جغدی ندارند؟ چرا در هر کتابی آسمان ها همیشه آبی و خوشرنگ هستند؟ چرا هیچ آسمانی رنگ غم نیست؟ چرا مردم خدا را می پرستند؟ چرا ما عاشق باد صباییم؟ چرا یک بار با طوفان نباشیم؟ چرا در هر زمان در فکر دریا؟ چرا یک بار با باران نباشیم؟ چرا گلزارها شاداب و سبزند؟ چرا قلب بیابان لاله‌گون است؟ چرا دستان برکه پاک و نیلی است؟ چرا چشم شقایق رنگ خون است؟ چرا لب‌های مردم نیمه خشک است؟ چرا لبخند در آن جا ندارد؟ چرا توی قفس‌ها ما قناری است؟ چرا هیچ آدمی دورنا ندارد؟ چرا بالاتر از احساس عشق است؟ چرا تصویر از آینه پیداست؟ چرا نیلوفران پیک بهارند؟ چرا احساس در دلها شکوفاست؟ اگرچه این بیان آرزو بود، ولی آخر چرا زیبا نباشیم؟ چرا یک بار چون بال پرستو؟ چرا یک بار چون دریا نباشیم؟ نام شعر بعدی کاش میشد. کاش میشد سرزمین عشق را در میان گام‌ها تفسیر کرد. کاش میشد با نگاه شاپرک عشق را بر آسمان تفهیم کرد. کاش میشد با دو چشم عاطفه قلب سرد آسمان را ناز کرد. کاش میشد با پری از برگ یاز تا طلوع سرخ گل پرواز کرد. کاش میشد با نسیم شامگاه برگ زرد یاسها را رنگ کرد. کاش میشد با خزان قلب‌ها مثل دشمن عاشقانه جنگ کرد. کاش میشد در سکوت دشت شب ناله غمگین باران را شنید. بعد دست قطره‌هایش را گرفت تا بهار آرزوها پر کشید. کاش میشد مثل یک حس لطیف لابلای آسمان پرنور شد. کاش میشد چادر شب را کشید از نقاب شوم ظلمت دور شد. کاش میشد از میان ژاله‌ها جرعه‌ای از مهربانی را چشید. در جواب خوبها جان هدیه داد، سختی و نامهربانی را ندید. کاش میشد با محبت خانه ساخت، یک اتاقش را به مروارید داد. کاش میشد آسمان مهر را خانه کرد و به گل خورشید داد. کاش میشد بر تمام مردمان پیشوند نام انسان را گذاشت. کاش میشد که دلی را شاد کرد بر لب خشکیده یک غنچه کاش. کاش میشد در ستاره غرق شد، در نگاهش عاشقانه تاب خورد. کاش میشد مثل قوهای سپید از لب دریای مهرش آب خورد. کاش میشد جای اشعار بلند بیتها را ساده و زیبا کنم. کاش میشد برگ بیت را سرخ‌تر از واژه رویا کنم. کاش میشد با کلامی سرخ و سبز یک دل غم دیده را تسکین دهم. کاش میشد در طلوع یاسها به صنوبر یک سبد نسرین دهم. کاش میشد با تمام حرفها یک دریچه به صفا را وا کنم. کاش میشد در نهایت راه عشق آن گل گمگشته را پیدا کنم. امیدوارم که از این شعرهای زیبا لذت برده باشید. هنوز خیلی از این کتابچه شعر مونده. اگر دوست داشتین میتونید تهیه کنید و شعراشو بخونید. من میگم دلم شکسته است، تو میگی خوب میشه خسته است.
مریم حیدرزاده. از اینکه با من همراه بودی سپاسگزارم. تا وایس بعدی خدا نگهدارتون. میخوام یه قصری بسازم پنجره‌هاش آبی باشه، من باشم و تو باشی و یک شب مهتابی.